میدونم زری، من گوله ثریا رو خوردم. اون از پشت بهم خنجر زد و با گلپری و خانم بزرگ دست به یکی کرد. زری با تعجب نگام کرد و گفت چی؟ ثریا؟ این محاله. ثریا هیچ وقت این کارو نمیکنه. گفتم زری، به جون بچه هام راست میگم. و تمام ماجرا رو برای زری تعریف کردم. یزدان و بقیه همونجا بودن. یزدانم از شدت عصبانیت و خشم توی خونه راه میرفت و خط و نشون میکشید. من خودم بیشتر از هر کسی تشنه انتقام بودم. با هم بد کرده بودن. منو این همه سال از بچه‌های کوچیک و شیرخوارم دور کرده بودن. اگه یزدان تهمتاشون رو باور میکرد چی؟ اگه توی این سالها ازدواج میکرد چی؟ از مادرم سراغ کبرا رو گرفتم که گفت همون موقع که تو گم شدی ما میدونستیم همه چیز زیر سر گلپریه. آقاتم به تلافی کارش بدون اینکه طلاقش بده فرستادش خونه مادرش و بهش گفت بچه تو نمیخوام، همونجا بمون تا بپوسی. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. توی دلم گفتم کاش آقام هیچ وقت پای اونا رو به خونمون باز نمی کرد. اون شب بعد از سالها دوری همه شام رو دور هم خونه آقام بودیم. حتی زری و شوهر و بچه هاش هم بودن. فقط علی پسر عمو مرتضی اون نبود. چون بعد از اینکه منو به دست آقام سپرد برگشت سمت ده و میگفت نمیخواد زنمو بویی از این ماجرا ببره. بعد از شام زری و خانواده‌اش رفتن. اما قرار شد من و یزدان اون شب و منزل پدرم بمونیم. دلم برای آغوش یزدان، برای عطر تنش لک زده بود. برای اینکه بعد از سالها یه خواب آروم کنار اون و بچه هم داشته باشم تنگ شده بود. هرچند هوحیار اونقدر غریبی میکرد که دلم نیومد بیشتر از این اذیت بشه و گذاشتم پیش مادرم بخوابه. قرار شد من و یزدان و دوقلوها هم توی اون یکی اتاق بخوابیم. دوقلوها رو خوابوندم. بعدشم یه دل سیر توی خواب بوسیدم و بویدمشون. چه حس فوق‌العاده‌ای بود اینکه کنار خانواده‌ات باشی. چقدر خدا رو شاکر بودم. بعد از اینکه تونستم از دوقلوام دل بکنم رفتم و خزیدم توی بغل یزدانم، مرد عاشق بیشه و با معرفتم که این همه سال بدون من تک و تنها بچه هامون رو به دندون گرفته بود و حتی ازدواجم نکرده بود. توی آغوش هم غرق شده بودیم. یزدان منو بوسه بارون کرده بود و موهامو نوازش میکرد. نمیدونم چند دقیقه به همین منوال سپری شد که بالاخره یزدان سکوت رو شکست و گفت سیمینم، نمیدونی این سالها چه بر من گذشت. میترسم بخوابم و صبح بیدار شم ببینم برگشتن تو همش یه خواب بوده و بازم تنهام. اون یکی دستش رو که روی دستم بود بوسیدم و گفتم میدونم عزیز دلم، برام تعریف کن. بگو اون روزا چطور گذشت و چی شد. میدونستم که قطعاً براش سخت از اون روزا گفتن، اما بالاخره لب باز کرد و شروع کرد به تعریف و گفت سیمین جانم، اون روز صبح زود از خونه بیرون زده بودم. حسابی خسته شده بودم. البته یادت که میاد هر روزم همینطور بود، اما اون روز یه جورایی دلشوره به جونم افتاده بود و امونمو بریده بود. اصلا حوصله کلکل با کارگرای زمین رو نداشتم. به عنایت سپردم حواسش بهشون باشه و رفتم زیر درختی دراز کشیدم. خودت که میدونی همیشه کارای ده و عمارت روی دوش من بود. یاور حتی برای یه بارم هیچ مسئولیتی رو قبول نکرده بود و من باید جورش رو میکشیدم. چشمامو بسته بودم و حسابی توی فکر بودم. از وقتی دوقلوها به دنیا اومده بودن من و تو کمی از هم دور شده بودیم. البته هنوزم عاشقانه همدیگر رو میپرستیدیم، اما واقعا نگهداری از اون 3 بچه کوچیک برامون سخت بود و من بهت حق میدادم که شبا از خستگی غر بزنی و بهونه بگیری.
سیمینم، تو همه زندگی من بودی. تو به خاطر من تموم دشمنی و کینه‌توزیای خانم بزرگ و دار و دستش رو تحمل می‌کردی و دم بر نمی‌زدی. من همه اینا رو می‌دیدم و همیشه قدردانت بودم. اون روز هرچی بیشتر می‌گذشت دلشورم بیشتر می‌شد. دیدم فایده‌ای نداره اونجا موندن. بلند شدم و بعد از اینکه کارگرا رو به عنایت سپردم به سمت عمارت را افتادم. تا غروب چیزی نمونده بود. اما نمیتونستم تا غروب بمونم. انگار کسی قلبمو توی مشتش گرفته بود. با خودم گفتم میرم خونه و با دیدن سیمین و بچه هام حالم جا میاد. اما همین که نزدیک عمارت شدم دربون عمارت جلوم سبز شد و گفت یزدان خان، داشتم میومدم دنبالت. یه آن چیزی توی دلم فرو ریخت. با خودم گفتم حتما اتفاقی افتاده. سری گفتم چرا؟ مگه چی شده؟ با اضطرابی که از توی چشماش به راحتی خونده میشد گفت آقا، خان داره سراغتون رو میگیره. بعدم خیلی زود به سمت عمارت دوید. با ترس دنبالش رفتم و توی دلم دعا میکردم اتفاق خاصی نیفتاده باشه. همین که پامو توی عمارت گذاشتم پدرم رو دیدم که با قیافه غضبناک روی صندلی نشسته بود و همه اهالی عمارت دورش جمع شده بودن. اما تو نبودی. هرچی دور و برا نگاه کردم هیچ اثری از تو نبود. با قدمای لرزون جلو رفتم. خان با عصبانیت گفت یزدان. با قدمای لرزون جلو رفتم. هرچی به اطراف نگاه کردم بازم تو رو ندیدم. پدرم با عصبانیت گفت تو از زنت خبر داری؟ از شنیدن سوالش جا خوردم و گفتم نه. چه اتفاقی افتاده؟ سیمین وقتی من رفتم خونه بود. اون وقت سراغشو از من میگیرید؟ پدرم با عصبانیت گفت زنت از ظهر از عمارت بیرون رفته و هنوز بر نگشته. کسی هم خبری ازش نداره. با تعجب گفتم چی میگید خان؟ امکان نداره سیمین بدون اجازه من پاشو از این عمارت بیرون بذاره. اون حتی یه لحظه هم بچه‌هامون رو تنها نمیذاره. داشتم اینو میگفتم که یاور گفت پس کجاست یزدان؟ آب که نشده بره توی زمین. هر لحظه ممکن بود پاهم سست بشه و پخش زمین بشم. زیر لب گفتم خدایا، سیمین کجا رفته؟ خان گفت پسر جون، به جای این حرفا بیا بریم اطرافو بگردیم ببینیم زنت کجا رفته. اما قسم میخورم اگه پیداش کنم با دستای خودم خفش میکنم. تا اینجوری با آبروی من بازی نکنه و بی اجازه ما از این عمارت بیرون نره. مگه اینجا صاحب نداره که هر کسی سرشو بندازه زیر و هر جا دلش خواست بره؟ 3 بچه رو به امون خدا ول کرده و کجا رفته؟ اونم تا این موقع. توی جمعیت چشم چرخوندم. ثریا با ترس کناری ایستاده بود و نگاه میکرد. با صدای بلند بهش گفتم سیمین کجا ثریا؟ اون که همیشه پیش تو بود. اگه جایی رفته باشه تو باید بدونی. که ثریا با گریه گفت نمیدونم یزدان خان. به خدا ظهر بود که بچه‌ها رو آورد و گفت من مواظبشون باشم تا اون برگرده. اما هرچی پرسیدم کجا میخوای بری به هم نگفت و فقط گفت زود میرم و برمیگردم. اونقدر عصبانی بودم که سر ثریا داد زدم و گفتم چرا گذاشتی بره؟ چرا به من نگفتی از عمارت بیرون رفته؟ دیوونه شده بودم. فکر این که تو توی خونه نباشی و نبینم دیوونم میکرد. همون لحظه دربون عمارت نفس زنون خودشو به خان رسوند و گفت خان، یه نفر رو پیدا کردیم که سیمین خانومو دیده. میگه میدونم کجا رفته. یادمه مثل دیوونه ها یقه دربون رو گرفتم و گفتم کجاست؟ این آدمی که میگی کدوم گوریه؟ که دربون با ترس گفت بیرون وایساده آقا. اگه اجازه بدین میرم میارمش. یقش رو ول کردم و به سمت در عمارت هلش دادم. به سرعت برق و باد بیرون رفت و کمی بعد با پیرمردی برگشت. جلو رفتم و گفتم تو زن منو دیدی؟ میدونی کجاست؟ اون پیرمرد با لکنت به هم گفت آقا، من که زن شما رو نمیشناسم. فقط طبق نشونیایی که دادن من میگم شاید خودش باشه. عصبانی بودم و گفتم بگو ببینم چی دیدی پیرمرد؟ که گفت آقا، من هیزم شکنم. روزا میرم توی جنگل تا از تنه درختا هیزم درست کنم. ظهر بود که دیدم یه زن و مرد جوونی
توی کلبه چوبی که وسط جنگله دیگه هم بیرون نیومدن. یعنی تا اون زمانی که من اون دور و بر بودم بیرون نیومدن. بعدشو نمیدونم. منم زیاد کنجکاو نشدم و بعد از اتمام کارم برگشتم خونه. خونه من کنار امامزاده است. الان که دیدم خدمتکاراتون دارن اطراف امامزاده رو میگردن، ازشون پرسیدم چی شده و وقتی نشونیای زن شما رو دادن حد زدم همون خانوم باشه. آخه نشونه هایی که از لباسایی که پوشیده بود دادن دقیقاً همون لباسایی بود که اون خانومه پوشیده بود. به پیرمرد زل زده بودم و نمیتونستم حرف بزنم. سیمین، نمیدونی چه حال بدی داشتم. توی حرکت مشتی تو صورتش کوبیدم و پیرمرد نقش زمین شد. با عصبانیت گفتم دودمان همتون رو به باد میدم. واسه یه زن من پاپوش درست کردین هان. یاور و دربون منو کناری کشیدن و سعی میکردن آرومم کنن. هوا کاملا تاریک شده بود سیمین، اما از تو خبری نبود. احساس میکردم روی زمین نیستم. انگار بین زمین و آسمون پا در هوا بودم. خدا نصیب گرگ بیابون نکنه اون حال و روزی که من داشتم. و همون موقع بود که خان با صدای بلند گفت آهای پیرمرد، نشونی دقیق اون کلبه رو بلدی؟ که پیرمرد با ترس گفت بله خان، بلدم. به خان نگاه کردم و گفتم حرف این حرومزاده رو باور میکنی خان؟ اینا واسه زن من نقشه کشیدن، پاپوش درست کردن، هرچیه زیر سر خانم بزرگه و اون دار و دستش. قسم میخورم یه بلایی سر سیمینم آوردن. خانم بزرگ که تا اون لحظه ساکت بود با تعجب گفت من؟ آخه به من چه مربوطه؟ من حتی پامو پشت در اتاق زن تو نمیذارم. من چی کار به اون دارم؟ اصلا اون کیه که من بخوام واسش نقشه بکشم یا پاپوش درست کنم؟ خان نگاهی به خانم بزرگ کرد و گفت خانم، خدا کنه دستی تو این قضیه نداشته باشی، وگرنه به خاک پدرم قسم بلایی سرت میارم که توی کتابا بنویسن. حالم بد بود سیمین. نمیتونستم روی پام بایستم. فکر نبودن تو دیوونم کرده بود. من به جز تو کسی رو نداشتم. همش با خودم میگفتم کاش قبل از این اتفاقات دست زن و بچه‌مو گرفته بودم و از اینجا رفته بودم. با خودم میگفتم خدایا، قسم میخورم اگه سیمینمو پیدا کنم برم و پشت سرمو هم نگاه نکنم. اون شب خان با چند تا از کارگرای عمارت و یاور تفنگاشونو برداشتن و پشت سر پیرمرد راه افتادن. زود به خودم اومدم و دنبالشون دویدم. هر جور که شده بود باید تو رو پیدا میکردم. شب شده بود و کارگرا با دقت تمام مسیر رو میگشتن. خدا خدا میکردم اون پیرمرد دروغ گفته باشه و تو توی اون کلبه نباشی. با خودم میگفتم اگه تو توی اون کلبه باشی، اگه اون پیرمرد راست گفته باشه چی؟ من که میدونستم توته است. من باید چطور بخوان ثابت میکردم که همش دسیسه است. مسیر عمارت تا کلبه تقریبا طولانی بود. با خودم میگفتم امکان نداره سیمین راهی به این دوری رو اومده باشه. نه، محاله، دروغ میگن. اما ثریا که دروغ نمیگه. اون دوست صمیمی تو بود. اون گفت که سیمین بچه‌ها رو بهش سپرده و بیرون رفته و گفته زود برمیگرده. داشتم دیوونه میشدم از هجوم اون همه فکر و خیال که با صدای پیرمرد که میگفت رسیدیم به خودم اومدم. به سمت کلبه روبرومون اشاره‌ای کرد و گفت همینه خان. سیمین. اون لحظه قلبم داشت از حرکت میستاد. خان جلوتر رفت و بقیه هم پشت سرش. منم با پاهایی لرزون پشت سرشون راه میرفتم و با خودم میگفتم امکان نداره زن من، سیمینم، اینجا باشه. خان با پاش لگد محکمی به در کلبه زد و در باز شد. همه داخل رفتیم و با دیدن مردی که وسط کلبه افتاده بود و زیر سرش کامل خونی بود مطمئن شدیم اونجا اتفاقاتی افتاده. خان جلو رفت و با پا ضربه‌ای بهش زد، اما تکون نخورد. به کارگرها دستور داد بلندش کنن و به دیوار تکیه‌اش بدن. کلبه اونقدر کوچیک بود که توی همون نگاه اول متوجه شدیم که کسی به جز اون مرد داخلش نیست. یاور دست مرد زخمی رو توی دستش گرفت و گفت خان زنده است، نمرده، حتما بیهوش شده. باید صبر کنیم تا به هوش بیاد. خان که حسابی کلافه بود از کلبه بیرون رفت و
دستور داد همه جمع بشن و اطرافو بگردن. منم این دیوونه ها کنار کلبه زانو زدم و نشستم. حسی به هم میگفت تو رو از دست دادم. همه پراکنده شدن و شروع کردن به گشتن. اما خبری ازت نبود. دوباره تا نزدیکی‌های امامزاده رفتن و برگشتن. اما نبودی که نبودی. خان نزدیکم شد و گفت چرا غمبرک زدی؟ پاشو برو دنبال زنت بگرد ببینم کدوم گوری رفته. نگاه سردی بهش کردم و گفتم هرچیه زیر سر زن توه. همش تقصیر اون خانم بزرگ لعنتیه. تو حتی عرضه نداری از پس زنت بر بیای. اصلا تو چه کاری توی اون عمارت؟ تو حتی اندازه اعظمم برش نداری. خواستم ادامه بدم که یه طرف صورتم داغ شد و خان با خشم نگاهم کرد و گفت به چه جرأتی با من اینجوری حرف میزنی؟ میخوای بگم مثل سگ بندازن توی طویله؟ سیمین. تون نفس میکشیدم و برام مهم نبود که خان چی میگه. با خودم میگفتم وقتی سیمینم نیست میخوام دنیا نباشه. برای همین گفتم آره خان، بگو بندازن تو طویله با حیوونا زندگی کنم بهتر از اینه که با آدمای اطراف تو توی یه خونه زندگی کنم. تا قبل از اون هیچ وقت به پدرم بی احترامی نکرده بودم. حتی صدامو هم بلند نکرده بودم. برای همین خان به شدت عصبانی شده بود. اصلا انتظارشو نداشت باش اینجور برخورد کنم. انگشتشو به نشونه تهدید بالا گرفت و گفت یزدان، حرفای امشب تو میذارم به حساب ناراحتیت. یک کلمه دیگه حرف بزنی به خداوندی خدا بچه ها تو ازت میگیرم و از این عمارت پرتت میکنم بیرون. کارگرها که یکی یکی ناامید شده بودن و برگشته بودن هر کدوم گوشه ایستادن. معلوم نبود مرد زخمی کی به هوش می اومد. دیگه تقریبا نزدیکی‌های صبح بود که خان دستور داد کارگرها مرد زخمی رو روی دوش بگیرن و تا عمارت هم کنن. از قرار معلوم تنها کسی که میتونست از تو خبر داشته باشه همون مرد زخمی بود. همه راهی شدن و منم با ناامیدی دنبالشون روونه شدم. با فکر این که ممکنه اون مرد بلایی سر تو آورده باشه تا حد مرگ میرفتم و با خودم میگفتم خدایا خودت سیمین رو صحیح و سالم بهم برگردون. نذار زندگیم از هم بپاشه. نذار دشمنام از بدبختی و شکست من شاد بشن. وقتی به عمارت رسیدیم خانم بزرگ و گلپری و ثریا زودی توی حیاط دویدن و من به چشم خودم دیدم خانم بزرگ با دیدن مرد زخمی رنگ از صورتش پرید. یادم با لکنت به خان گفت این نرقول دیگه کیه؟ نکنه همون مردیه که میگم با سیمین بوده؟ با خشم به سمتش برگشتم و گفتم دهن تو آب بکش. زن منو با امثال خودت قیاس نکن. بالاخره که دستتون رو میشه. اون وقته که همتون رو سلاخی میکنم. خانم بزرگ با عصبانیت گفت پسر یه نفهم، از غروب هرچی به دهنت میاد بار من میکنی. آخه زن تو کیه که من باهاش دشمنی کنم؟ یه رعیت زاده گدازاده که بیشتر نیست. گفتم همون رعیت زاده شرفش از تو خانزاده بیشتر بود. مثل تو دستش به خون آلوده نبود. خانم بزرگ میخواست جواب بده که خان داد بلندی زد و هممون ساکت شدیم. اون مرد غریبه رو توی یکی از اتاقای عمارت گذاشتن تا حالش جا بیاد. حتی حوصله بچه ها رو هم نداشتم سیمین. با خودم میگفتم اگه کوهیارم سراغ مادرش رو بگیره باید چی بهش بگم؟ مهناز و شهریارم که نگم. اونقدر بیتابی کرده بودن که از سر اجبار براشون دایه گرفته بودن تا بهشون شیر بده، چیزی که تو ازش متنفر بودی. یاور به خان گفت به نظرم فردا صبح زود خدمتکارا رو بفرستیم تا تک تک خونه های ده و ده های اطراف رو بگردن. شاید تونستن نشونه ای از تو پیدا کنن. اما خان گفت نه، اینجوری آبرومون پیش رعیت میره. دیگه کسی تره هم برامون خورد نمیکنه. همین الانم به اندازه کافی آبروریزی شده و یه عده از مردم ده قطعاً فهمیدن و برامون حرف در آوردن. اجازه بدین این مرد به هوش بیاد. اگه اطلاعی نداشت بعداً فکری برای این رسوایی میکنیم. خان توی اتاقش رفت و همه پشت سرش داخل عمارت رفتن. تنها کسی که هیچ انگیزه‌ای برای داخل رفتن نداشت من بیچاره بودم. همونجا روی سکو نشستم. صبح شده بود سیمین، اما خواب به چشم من نمی اومد. با خودم می گفتم ای کاش این مرد به هوش بیاد و بگه من هرگز زنی با مشخصات سیمین رو ندیدم.
سرمو به ستون ایوون تکیه داده بودم و چشممو بسته بودم. اصلا نفهمیدم چطور خوابم برد. نمیدونم چقدر خواب بودم که با کابوس وحشتناکی از خواب پریدم. خواب میدیدم تو به همراه مرد جوونی توی یک کلبه چوبی وسط جنگل در حال حرف زدن و خندیدنی. بعد دیدم که هر دوتاییتون با دیدن من سعی میکنین پا به فرار بذارین. اما من با تفنگی که توی دستم بود به هر دوتون شلیک کردم و غرق خون شدین. سیمین، با وحشت از خواب بیدار شدم و نفس میزدم. بدنم مثل چوب خشک شده بود. کمی که گذشت متوجه اطرافم و اتفاقایی که دیروز افتاده بود شدم. با عجله بلند شدم و سراغ اون مرد غریبه رفتم. اما هنوز بیهوش بود و روی رخت خواب افتاده بود. دلم میخواست با دستای خودم خفش کنم. اما الان نه. وقتی به هوش بیاد و حرف بزنه بعدش میکشمش. با خودم میگفتم الان وقت کشتنش نیست. باید به هوش بیاد و حرف بزنه و اگر حرفی بزنه که خلاف اون چه باشه که من دوست دارم حتما میکشمش. اونقدر مستعسل بودم که نمیدونستم چه کار کنم. همونجا پشت در اتاقش نشستم و سرم روی پاهام گذاشتم. اصلا نمیتونستم فکر کنم که توی اون شرایط باید چی کار کنم. نزدیکی های ظهر بود که از پشت در بلند شدم و از عمارت زدم بیرون. دوباره خودمو به همون کلبه لعنتی رسوندم. با بیحالی اطرافش رو گشتم بلکه رد پایی از تو پیدا کنم. اما چیزی نبود. غروب بود که به عمارت برگشتم. دربون با دیدنم به سمتم دوید و گفت آقا، مرد زخمی به هوش اومده. خان منتظرتونه. سری خودمو به اتاقی که مرد زخمی داخلش بود رسوندم. روی رخت خواب دراز کشیده بود و سرش رو با پارچه بسته بودن. به سمتش حمله کردم و یقه لباسش رو توی دستم گرفتم و با خشم گفتم زن من کجاست مرتی که؟ میگی یا همینجا چالت کنم؟ بگو چه بلایی سرش آوردی؟ خان و یاور به زور از هم جدامون کردن و منو به گوشه‌ای بردن. یاور رو به مرد گفت آهای، حرفایی که به ما گفتی رو به خودشم بزن. اون مرد با ترس به هم نگاه میکرد و هیچی نمیگفت. این بار خان گفت نترس، بگو، نمیذارم بلایی سرت بیاره. مردا به دهنشو قورت داد و گفت آقا، به خدا من زن شما رو نمیشناسم و نمیدونم کیه. فقط دیروز غروب بود که زن جوونی به همراه مرد غریبه‌ای که تا حالا توی ده ندیده بودمش اومدن توی کلبه و ازم خواستن شب بهشون جا بدم تا فردا صبحش برن سر جاده و با مینیبوس به شهر برن. زنی که همراه اون مرد بود پیراهن محلی سبز پوشیده بود و چارقد سفیدی روی سرش بود. خان وسط حرفش پرید و گفت زودتر ادامه‌شو بگو. مرد ادامه داد و گفت هر چقدر اصرار کردن من قبول نکردم. آخه غریبه بودن و من هیچ شناختی نداشتم. بهشون گفتم من نمیتونم این کارو کنم و بهتره جای دیگه‌ای برن. اما اون مرد قبول نکرد و شروع کرد به بحث کردن. فحش میداد و منم باهاش گلاویز شدم. وقتی دعوا بالا گرفت زنی که همراهش بود قابلمه گوشه کلبه رو برداشت و محکم توی سرم زد. سیمین. وقتی اون مرد این حرفا رو میزد از شدت عصبانیت زور میزدم و میخواستم بهش حمله کنم. اما تو حصار دستای خان و یاور گیر افتاده بودم. به زور منو از اتاق بیرون بردن تا آروم بشم. اما فایده‌ای نداشت. حالم داشت بد میشد. با خودم میگفتم چه بلایی سر سیمینم آوردن. این چه پاپوشیه که براش درست کردن. میدونستم اینا همه دروغه و اون مرد دروغ میگه و همه زیر سر خانم بزرگه. توی همون حال بودم که خان آروم زیر گوشم گفت عکسی چیزی از سیمین داری؟ با بیحالی گفتم آره، اون بار که با هم رفتیم شهر عکس گرفتیم. خان به یاور نگاهی کرد و گفت برو از توی اتاقشون عکسو بیار. عکس کلثوم و ثریا رو هم بیار. شاید داره دروغ میگه. حس کردم خون توی رگام جریان پیدا کرد. من مطمئن بودم که اون مرد دروغ میگه و اصلا تو رو نمیشناسه. یاور نشونی عکسو خواست و منم بهش گفتم روی تاقچه است. نفسم بالا نمی اومد. با خودم میگفتم خدایا هیچی ازت نمیخوام، فقط این که این مرد سیمین منو نشناسه و با کس دیگه ای اشتباه گرفته باشه. هرچند همه اینا دسیسه بود و میدونستم اگه حتی تو رو هم نشناسه میگه میشناسه.
یاور با 3 تا قاب عکس برگشت. اما سیمین، مشکل اینجا بود که هر 3 تا عکس 2 نفره بود و مرد به راحتی از عکس من و تو میتونست بفهمه. اما خان فکر اینجا رو هم کرده بود. اعظمو صدا کرد و گفت روی چهره مردا رو چیزی بذاره تا مرد زخمی نتونه از روی عکس‌ها ما رو تشخیص بده. اعظمم زود کاری رو که خان بهش سپرده بود رو انجام داد و دربون مرد زخمی رو از اتاق بیرون آورد. هر 3 تا قاب عکس رو کنار هم روی زمین قرار داده بودن. چهره ماها مشخص نبود. فقط چهره تو و ثریا و کلثوم قابل دیدن بود. مرد زخمی جلوی عکس‌ها ایستاد و خان گفت اون زنی که میگی کدوم یکی از این 3 تا بود؟ فقط حواستو جمع کن که اگه دروغ بگی خودم خونتو میریزم. اون مردم با ترس به قاب عکس‌ها نگاه کرد و کمی بعد روی عکس تو دست گذاشت. مرگ رو با چشمای خودم دیدم. به دیوار تکیه دادم. نه، محال بود. من میدونستم که تو اهل این کارا نیستی. من میدونستم که این توته است. اما خان رو چطور قانع می‌کردم؟ توی همین لحظه خان گفت دوباره بگو ببینم اون شب چه اتفاقی افتاد؟ و مرد زخمی دوباره شروع به تعریف کرد که تو و اون مرد غریبه می‌خواستیم با هم به شهر فرار کنیم. حس می‌کردم خیلی آدم بی‌عرضه‌ایم که هیچ کاری برای دفاع از زنم از دستم بر نمیاد. خان که دیگه معلوم بود با اون مرد زخمی کاری نداره دستور داد تا از عمارت بیرونش کنن. همون لحظه ثریا اومد و گفت بچه‌ها بیقراری میکنن، مخصوصا کوهیار که مدام سراغ تو رو میگرفت. سیمین، به زور از جام بلند شدم و بعد از یه روز رفتم سراغشون. کوهیار با دیدنم خودش رو توی بغلم انداخت و گریه کرد. هر جوری که بود آرومش کردم. مهناز و شهریارم که کوچیک بودن و متوجه اتفاقات نبودن. خان براشون دایه‌ای گرفته بود تا بهشون شیر بده. تصمیممو گرفته بودم. باید می اومدم شهر دنبالت. اگه توی ده بودی که می اومدی. حتما جای دوری رفته بودی. اون شب رو کنار کوهیار خوابیدم تا بیقراری نکنه. فردا صبحش که از خواب بیدار شدم دوباره رفتم و اطراف اون کلبه لعنتی رو گشتم. اما خبری نبود. هیچ رد پایی از تو پیدا نکردم. یادمه همون روزی که مرد زخمی رو به عمارت آورده بودیم آقا تو مادرت هم اومده بودن و مادرت لحظه ای آروم نمیشد و میگفت دختر من عاشق شوهر و زندگیش بوده و هیچ وقت این کارو نمیکنه. تصمیمم رو برای رفتن به شهر گرفته بودم. فقط نگران بچه‌ها بودم سیمین که باید چه کارشون میکردم. کوهیار رو که میتونستم با خودم ببرم و میدونستم اونجا زری میتونه ازش مراقبت کنه. اما مهناز و شهریار کوچیک بودن و نمیتونستم ببرمشون. توی عمارتم امنیتی وجود نداشت. با خودم فکر میکردم تو رو دزدیدن و به شهر بردن. همون موقع فکری به سرم زد. میتونستم مهناز و شهریار رو ببرم پیش مادرت. کوهیار رو هم با خودم ببرم. به خودم گفتم به دایه بچه‌ها هم میگم هر روز بیاد خونه پدر تو و بهشون شیر بده. اینجوری خیالم حداقل از بابت بچه‌ها راحت بود. سریع به عمارت برگشتم و موضوع رو با پدرم در میون گذاشتم. اولش مخالفت کرد و گفت من اگه یه روز کوهیار رو نبینم میمیرم. بعدشم کلی بد و بیراه بار تو کرد و گفت زنی که رفته خودم برات بهترین زن رو میگیرم. اما سیمین، من نگاه چپی بهش انداختم و گفتم من یه تار گندیده موی زنم رو با 1000 تا زنی که شما واسم انتخاب کنید عوض نمی کنم. بهش گفتم تا کی میخوای پنبه بکنی توی گوشتو چشمتو روی کارایی که این زن شیطان صفت میکنه ببندی؟ یعنی نمیفهمی اینا میخوان منو از تو دور کنن؟ میخوان من و پسرام سهمی توی این عمارت نداشته باشیم؟ بعدشم بهش گفتم که الحق خوب نقشه‌ای کشیدن، چون من این عمارتو بدون زنم یه روزم نمیتونم تحمل کنم. اما همونجا سیمین برای اولین بار به خاک مادرم قسم خوردم و به خان گفتم که میرم و سیمینم رو پیدا میکنم، حتی اگه زیر سنگ باشه، و انتقام تک تک این روزا رو از آدمای پست این عمارت میگیرم. بعدشم دیگه منتظر نموندم تا خان جوابی بده و با عصبانیت از اون عمارت منحوس بیرون رفتم. باید سراغ مادرت میرفتم و ازش خواهش میکردم مثل چشماش از بچه هامون مراقبت کنه تا من برگردم.
فقط از خدا میخواستم که تو رو به هم برگردونه. قسم خورده بودم که اگه تو پیدا بشی برای یه روزم نذارم تو و بچه هامون توی اون عمارت بمونید. مادرت وقتی منو پشت در دید با گریه گفت تو رو خدا بگو دخترمو پیدا کردی. بگو اتفاقی براش نیفتاده. که با ناراحتی بهش گفتم هنوز هیچ خبری نشده. اما بهش قول دادم که پیدات میکنم. گفتم آب که نشده. هر جا باشه پیداش میکنم. فقط ازش خواهش کردم که حسابی مواظب بچه هامون باشه. خیلی سخت بود که بچه هامو پاره های تنمو اونجا بذارم و برم. شب وقتی خونه رفتم با دایی حرف زدم و گفتم روزا بره خونه پدرت و اونجا به بچه ها شیر بده. براش کلی خطا نشون کشیدم و بهش گفتم من دیگه قید همه چیزو زدم و اگه خطایی کنه و بلایی سر بچه هام بیاد خونه و زندگی و بچه هاشو با آتیش میکشم. فردای اون شب صبح زود بود. اول مهناز و شهریار رو با گریه پیش مادرت گذاشتم و به عمارت برگشتم. مقداری لباس و خوراکی برای کوهیار برداشتم و بدون خداحافظی از اون عمارت بیرون زدم. دیگه دلم نمیخواست چشمم به چشم هیچ کدومشون بیفته. با خودم میگفتم به محض پیدا کردن سیمینم برمیگردم و بچه ها رو با خودم میبرم. سیمین. اون روز وقتی توی مینیبوس نشستم بغض گلومو گرفت. اما با خودم گفتم باید قوی باشم. به خاطر کوهیار. نباید خودمو ببازم. وقتی مینیبوس توی شهر توقف کرد سری وسایل رو برداشتم و به سمت خونه زری رفتم. کوهیار تمام مسیر رو خواب بود و نفسای گرمش گردنمو داغ میکرد. خدا رو شکر میکردم که اگه تو نیستی حداقل بچه ها هستن تا کمی دلم به بودنشون خوش باشه و بتونم این راه سخت رو ادامه بدم و تو رو پیدا کنم و کم نیارم. پشت در خونه زری که رسیدیم نفس عمیقی کشیدم. برام سخت بود که بخوام دوباره قضایای گم شدن تو رو بگم، اما چاره‌ای نداشتم. آروم در زدم تا کوهیار بیدار نشه. کمی بعد در باز شد و شوهر زری با خوشحالی شروع کرد به احوالپرسی. اما با دیدن کوهیار که توی بغل من خوابش برده بود با تعجب گفت پس سیمین خانم کجاست؟ نکنه خدای نکرده بچه مریض شده که تنها آوردیش؟ همون لحظه زری از توی خونه بیرون اومد و با دیدن من تون تون پله ها رو پایین اومد. وقتی به همون رسید هر دومون رو توی آغوش گرفت و گفت الهی دورتون بگردم. این کوهیاره که اینقدر بزرگ شده. پس سیمین کجاست؟ سیمین. اون لحظه دلم میخواست زمین دهم باز کنه و منو ببلعه. اما دیگه نخوام جریانو تعریف کنم. آهی کشیدم و گفتم بریم داخل آبجی. اونجا براتون توضیح میدم. که زری با ناراحتی گفت نکنه خدایی نکرده اتفاقی برای سیمین افتاده. نصف جون شدم. بگو دیگه. توجهی نکردم. جلوتر از همه راه افتادم و گفتم که بیاین داخل، من خیلی خستم. کوهیارم از غروب روی شونم خوابه. دیگه چیزی نگفتن و دنبالم راه افتادن. زری خیلی زود کوهیار رو از دستم گرفت و توی اتاق بغل برد و سفره رو برام پهن کرد. با تموم خستگی و گرسنگیم اصلا اشتهایی به غذا خوردن نداشتم. با غذا بازی می‌کردم. زری وقتی حال و روزمو دید با ناراحتی گفت یزدان داداش تو رو خدا بگو ببینم چی شده. میدونی که من صبر و تحمل ندارم. سرمو پایین انداختم و گفتم زری سیمین گم شده. الان چند روزه که از عمارت بیرون رفته و هیچ کسی ازش خبر نداره. زری با بهت به هم زل زده بود و پلک نمیزد. انگار شوکه شده بود. بالاخره دهن باز کرد و گفت زنت گم شده و تو بلند شدی اومدی توی شهر. الان باید کل ده رو زیر پا میذاشتی. اصلا حوصله حرف زدن نداشتم. چشمامو بستم و چیزی نگفتم. زری دوباره گفت دارم با تو حرف میزنم یزدان. اصلا مگه سیمین بچه هست که گم بشه؟ اون که خودش بچه همون دهه و قطعا همه جاشو مثل کف دستش بلده. چطور گم شده؟ عمارتم که اونقدر دربون و کارگر داره مگه میشه از توی عمارت دزدیده باشنش؟ با کلافگی گفتم خودش از عمارت بیرون رفته. بچه ها رو به ثریا سپرده و گفته میرم و برمیگردم. اما دیگه خبری ازش نشد. زری ادامه داد و گفت یعنی خودش رفته؟ مگه میشه آخه؟ مگه اون بار که اومدی نگفتی سیمین حامل است؟
چی شد پس؟ اون یکی بچت کجاست؟ آخ سیمین، اون لحظه با یادآوری دوقلوها قلبم به درد اومد. با ناراحتی گفتم به دنیا اومدن، دوقلو بودن، یه پسر و یه دختر. پیش مادر سیمین گذاشتمشون. خیلی کوچیکن آبجی، هنوز شیر میخورن و نمیتونستم با خودم بیارمشون. زری که انگار هنوز باورش نشده بود چشماشو ریز کرد و گفت یزدان، برام میگی چه اتفاقی افتاده یا نه؟ خوب میدونستم تا ریز و درشت جریان رو براش نگم دست بردار نیست. به ناچار شروع کردم به بازگو کردن تموم اتفاقاتی که توی اون مدت افتاده بود. هرچی بیشتر میگفتم چهره زری برافروخته تر میشد. وقتی حرفام تموم شد با خشم گفت یزدان، تو خنگی یا خودتو زدی به خنگی؟ مگه سیمین آدمی بود که بچه هاشو ول کنه به امون خدا و بره؟ گفتم نه زری، منم برا همین تا اینجا اومدم. مطمئنم سیمینو آوردن شهر. به زور یا تهدید برام مهم نیست، فقط میخوام سیمینمو پیدا کنم. که زری گفت یزدان، سیمین اینجا نیست. تو باید اول توی ده و دههای اطرافو میگشتی. بعدم مگه شهر کوچیکه که تو به تنهایی بگردی و پیداش کنی؟ به خداوندی خدا اینا همه نقشه‌های اون خانم بزرگ لعنتیه. اون میدونست با این کار خانواده تو رو به هم میریزه و اینجوری یاور و جانشین خان میکنه. حالا هم که نوه‌دار شده و هر جوری که شده پسر یاور باید وارث بشه. اصلا از کجا معلوم که خانم بزرگ بلایی سر سیمین نیاورده باشه؟ کلافه شده بودم و نمیدونستم باید چی کار کنم. اما یه حسی به هم میگفت تو توی شهری. به زری گفتم اگه توی ده یا اون اطراف بود خودشو به عمارت میرسون. بعدش هم گفتم زری، اون مرد توی کلبه دروغ نمیگه. واقعا سیمینو توی کلبه دیده. اما این که میگه سیمین رو با مرد دیگه ای دیده دروغه. من حس میکنم سیمین رو با تهدید به شهر آوردن. اگه توی ده بود مطمئناً رد پایی ازش پیدا میکردیم. تازه توی اون ده کسی جرأت نداره عروس خان رو پنهون کنه. همون شبم کارگرای عمارت اطراف کلبه رو زیر پا گذاشتن و چندین بار تموم مسیرهای اطراف رو گشتن. اما نبود که زری گفت یزدان، شک نکن تموم این حرفا تهمته. زن تو از برگ گلم پاکتره. فقط خدا میکنم بلایی سرش نیومده باشه. دلم شور افتاده بود سیمین. همش میگفتم اگه بلایی سر تو اومده باشه خانم بزرگ و گلپری و کلثوم رو با هم به آتیش میکشم. زری اعتقاد داشت من نباید به شهر میومدم و توی شهر میموندم تا اگه خبری از سیمین شد خودم توی عمارت باشم. اما نمیدونم چرا حرفای اون مرد زخمی باعث شده بود فکر کنم میتونم تو رو توی شهر پیدا کنم. من اما کلی پول به دربون داده بودم تا اگه روزی خبری از تو شد زود به هم اطلاع بده. زری مدام میخواست به من گوشزد کنه که تو پاکدامنی و من حق ندارم حتی ذره‌ای بهت شک کنم. نمیدونست که من خودم بهتر از هر کس دیگه‌ای تو رو میشناسم. یاد و خاطره های تو برای لحظه ای از جلوی چشمام کنار نمیرفت. تنها دلیل رفتن من به عمارت تو بودی. غروب که میشد خسته از کارای زیادی که خان روی دوشم میذاشت به شوق دیدن تو به خونه می اومدم. صبح زود همین که چشمامو باز میکردم کوهیا رو به زری میسپردم و از خونه بیرون میزدم. توی خیابونا راه میرفتم و نمیدونستم باید چی کار کنم. باید سراغ کیو بگیرم. من حتی نمیدونستم اون مردی که میگن همراه تو بوده چه شکلیه. توی شهر چند تا مسافرخونه در بداغون بود که تصمیم گرفتم اول سری به اونا بزنم. عکس تو با خودم برده بودم تا هر جایی رفتم نشونش بدم. به اولین مسافرخونه که رسیدم نفس عمیقی کشیدم و داخل رفتم. مرد چاقی پشت یه میز زوار در رفته‌ای نشسته بود. همین که چشمش به من افتاد با صدای زمختی گفت داداش اتاق میخوای؟ جلو رفتم و گفتم نه آقا، یکی از بستگان من گم شده و دارم دنبالش میگردم. زود عکس تو در آوردم و نشونش دادم. مرد نگاهی به عکس کرد و گفت داداش اینجا آدم زیاد میاد. منم قیافه ها توی ذهنم نمیمونه، ولی فکر نکنم توی این چند روز همچین آدمی اینجا اومده باشه. تشکری کردم و بیرون زدم. تک به تک مسافرخونه ها رو گشتم، اما خبری ازت نبود. انگار یه قطره آب شده بودی و رفته بودی توی زمین. شب خسته و کوفته راهی خونه شدم.
زری مدام با هم صحبت میکرد و میگفت سیمین توی شهر نیست. اما من به حرفش گوش نمیدادم. یه حسی به هم میگفت تو توی شهری. لعنت به اون حس. 1 ماهی از اومدنم به شهر گذشته بود. هر روز صبح از خونه بیرون میرفتم و غروب برمیگشتم. عجیب بود که گهگاهی چند نفری که عکست رو میدیدن ادعا میکردن که تو رو دیدن. یکی میگفت اونو با یه بچه کوچیک دیدی. یکی میگفت تنها بودی. خلاصه که حسابی فکرمو مشغول کرده بودن. یه روز غروب که طبق معمول از بیرون به خونه برگشتم، زری هراسون جلوم پرید و گفت یزدان به دادم برس. کوهیار حالش خوب نیست و از ظهر تب کرده. با ترس و وحشت به سمت خونه دویدم و وقتی کوهیار رو توی اون وضعیت دیدم قالب تهی کردم. کوهیارم، پسر عزیزم، تب کرده بود و مثل بید میلرزید. من چقدر پست بودم که توی این مدت بچه‌مو به زری سپرده بودم و حتی دستی روی سرش نکشیده بودم. بدون اینکه حرفی بزنم دستمو زیر پاهاش انداختم و بلندش کردم. زری 4 قدی پوشید و دنبالم راه افتاد. مثل دیوونه ها توی خیابون میدویدیم و دنبال مریض خونه میگشتیم. کوهیار توی بغلم مثل چوب خشک شده بود و من با گریه فقط میدویدم. بالاخره به یه مریض خونه رسیدیم که قبلا دختر زری رو اونجا برده بودیم. رسیدم و خودم رو داخل انداختم. فریاد میزدم و خواهش میکردم به داد پسرم برسن. دکتر پیری که عینک روی چشم داشت بالای سر کوهیار اومد و وقتی معاینش کرد رو به پرستار وردستش گفت این بچه تشنج کرده. زود لباساشو در بیار و با پارچه خیس بدنشو خنک کن. من اونقدر وحشت کرده بودم سیمین که نمیتونستم کلمه‌ای حرف بزنم. منو زریو از اتاق بیرون کردن تا دکتر کارشو انجام بده. بالاخره بعد از ساعتی دکتر از اتاق بیرون اومد. زود خودمو جلوش انداختم و با گریه گفتم آقای دکتر، پسرم چطوره؟ تو رو خدا بگو که حالش خوبه. از زیر عینکش نگاهی بهم کرد و گفت خدا رو شکر آقا، خطر رفع شده و تبش رو پایین آوردیم. اما این بچه دیگه همیشه در معرض تشنجه. باید حسابی مراقبش باشید و تبش رو چک کنید. به محض اینکه ذره‌ای احساس داغی کردید اونو به مریض خونه بیارید. وگرنه خدای نکرده امکان داره فلج بشه یا مشکل دیگه‌ای براش به وجود بیاد. گفتم آقای دکتر، پسر من که سالم بود، حالش خوب بود، چرا اینجوری شد؟ دکتر گفت ببین آقا، این بچه فقط 3 سالشه و تا 6 سالگی در خطر تشنجه. هیچ دارویی هم نداره. فقط باید به محض اینکه تب کرد اونو سریع به مریض خونه بیاری تا مبادا تشنج کنه. روی صندلی نشستم و خدا رو شکر کردم از اینکه اتفاق بدتری برای کوهیارم نیفتاده. مقصر من بودم. سیمین، من توی تموم اون مدت اونقدر درگیر پیدا کردنت بودم که حسابی از پسرمون دور شده بودم. با خودم گفتم مدتی رو باید بی خیال گشتم بشم و فقط به کوهیار برسم. واسه همینم دیگه از کنار کوهیار جم نخوردم. نمیتونستم زیاد دنبال تو بگردم. بین گشتن دنبال تو و مراقبت از کوهیار مجبور شدم مراقبت از اونو انتخاب کنم. یزدان که به اینجا رسید سکوت کرد و نفس عمیقی کشید. انگشتامو آروم روی لباش گذاشتم و گفتم سس، یزدانم، دیگه نمیخواد ادامش رو بگی، چون میدونم هرچه بیشتر بخوای این خاطرات تلخ رو مرور کنی بیشتر خون به جگرمون میشه. بذار امشب رو بعد از سالها دوری توی آغوش گرم هم بدون فکر کردن به این همه مصیبتی که از سر گذروندیم به صبح برسونی. یزدانم که انگار با من موافق بود دیگه حرفی نزد و ادامه نداد. مادرم تعریف میکرد خان چون حرفا و تهمتایی که به من زده شده بود رو باور کرده بود، بعد از گم شدن من تمام زمینایی رو که خودش یه روزی موقعی ازدواج ما به آقام بخشیده بود همه رو ازش گرفته بود و اونا هم بدون هیچی و با دست خالی به شهر اومده بودن. همه جوره به من و خانواده‌ام ضربه زده شده بود. چند روزی که گذشت بچه‌ها کم کم به هم عادت کردن و دیگه مامان صدام می‌کردن. از صبح تا شب کنارشون جم نمی‌خوردم. با هر مامانی که میگفتن قند تو دلم آب میشد. یزدان توی شهر یه حجره بزرگ فرش باز کرده بود و حسابی توی کارش پیشرفت کرده بود. از طرفی توی اون سالها یه خونه بزرگ با حیاتی دلباز که پر از درختای
سر و کاج بود و حوض قشنگی وسط اون بود خریده بود که نیاز بود بریم و دستی به سر و روی اون خونه غم گرفته خالی بکشیم. خیلی از خونه آقام دور نبود و تو اون سالها فقط یزدان بود که اونجا رفت و آمد داشت، چون بچه‌ها یا پیش زری بودن یا پیش مادر امینا. کم کم رفتیم و توی اون خونه مستقر شدیم. چه حس خوبی بود. بعد از سالها سر خونه زندگی خودم بودم، بدون دغدغه کنار همسرم و بچه‌هام. اما چیزی که مثل خوره وجودمو خورده بود توی اون روزا این بود که مدام به فکر این بودم که چطور از ثریا و گلپری انتقام بگیرم، چطور از خانم بزرگ انتقام بگیرم. اما راهی به ذهنم نمی رسید. یزدان می گفت بذار بعد از این همه زجر و سختی مدتی رو توی آرامش زندگی کنیم، بعدم به حسابشون برسیم. هر روز بعد از اینکه یزدان به حجره می رفت با بچه‌ها خونه آقام می رفتیم و تا غروب همونجا می موندیم تا یزدان دنبالمون بیاد. برای منی که همیشه توی اون عمارت لعنتی به خاطر قوانینش مثل زندونی بودم و ترس از آدماش اجازه نمیداد حتی با خیال راحت توی حیاتش برم، این آزادی حکم طلا رو داشت. با برگشتن من انگار همه جون دوباره گرفته بودن. هرچند آثار اون همه سختی هنوز توی چهره هامون مشخص بود. زندگیمون هنوز کامل روی روال نیفتاده بود. هنوز دقیق نمیدونستم خواسته های بچه هم چیه، عادتاشون چیه و چطور باید از پسشون بر بیام. اما همین که کنارشون بودم و با آرامش زندگی می کردیم برام بس بود. درسته از بریز و به پاشا و تشریفات عمارت خبری نبود، اما دلم قرص بود که خطری من رو بچه‌هامو تهدید نمی کنه. یزدان همیشه می گفت سیمین، اگه می دونستم زندگی کردن بیرون از عمارت اینقدر خوبه، همون روزای اول ازدواجمون همه چیزو ول می کردم و به شهر می اومدم. یزدان دوباره همون مرد شاد و با روحیه و پرجذبه قبلی شده بود و کم کم منو هم از اون حالت افسردگی و ترس بیرون می کشید. مدتی بود یکی از همسایه ها از محلقا خواستگاری کرده بود و مادرم توی پوست خودش نمی گنجید. می گفت بعد از قضیه گم شدن من تا اون زمانی که توی روستا بودن اونقدر برامون حرف در آورده بودن که هیچ کس در خونمون رو نمی زد. توی شهرم با کسی رفت و آمدی نداشتن که بخواد خواستگار درست و حسابی داشته باشه. اما حالا خدا رو شکر یه پسر خوب از همسایه ها که هم ظاهر آراسته و خوبی داشت، هم اخلاق و اسم و رسمش خوب بود، خاطرخواه محلقا شده بود. آقا من بعد از کمی پرسجو بهشون جواب مثبت داد و قرار شد به زودی جشن عروسی بگیرن و برن سر خونه زندگیشون. واقعا بعد از اون همه سختی هممون به این عروسی احتیاج داشتیم. هر روز بچه‌ها رو پیش محلقا میذاشتیم و با مادرم به بازار میرفتیم تا جهیزیه‌اش رو بخریم. محلقا کسی بود که باعث ازدواج من و یزدان شده بود و حالا باید براش سنگ تموم میذاشتیم. الحق که یزدانم همون یزدان سابق بود، جوان مرد و با معرفت. کلی به پدرم کمک کرد تا بتونه جهیزیه آبرومندی برای محلقا تهیه کنه. عروسی اون به خوبی و خوشی گذشت و رفت سر زندگیش. مدتی بود عجیب دلم میخواست سر وقت آدمای عمارت برم و انتقام اون روزای سختم و ازشون بگیرم. مادرم میگفت حالا که بعد از مدتها زندگیمون رنگ آرامش گرفته بی خیال بشم و کاری باهاشون نداشته باشم. اما نمیشد. دلم میخواست موهای گلپری و ثریا رو توی دستم بگیرم و با تمام قدرت بکشم. دلم میخواست از بچه‌هاشون دورشون کنم، همونطور که منو از بچه‌هام دور کردن. دیگه برام مهم نبود که اونا توی اون عمارت میمونن یا نه، چون من آرامش زندگی که توی شهر داشتم رو حتی برای لحظه‌ای با زندگی توی اون عمارت لعنتی عوض نمی کردم. اما باید یه جوری دلم رو خنک می کردم. وقتی این قضیه رو با یزدان در میون گذاشتم ازم خواست من دخالتی نکنم و کار رو به خودش بسپارم. اما نه، نمیشد. نمیتونستم. شاید اینجوری کابوسای هر شبم دست از سرم بر می داشتن. کابوس اون مرد غریبه خواب رو از چشمام گرفته بود. هر شب خواب می دیدم توی جنگل دنبالم می کنه و من بدون هیچ لباسی از دستش فرار می کنم. بالاخره تصمیمون رو گرفتیم. بچه‌ها رو به مادرم سپردیم و راهی شدیم. یزدان می گفت حتی زمانی که برای بردن دوقلوها به ده رفته بود هم پاشو توی عمارت نذاشته بود. می گفت خان بارها و بارها براش پیغام فرستاده بود.
اما یزدان حاضر به برگشت نشده بود. وقتی که مینیبوس سر جاده ده قرار گرفت، تمام خاطرات بدم جلوی چشمام نمایان شد.